زامبی ها دارن جدی به واقعیت میپیوندن. چرا؟ چون فیلم های ترسناک دارن به واقعیت میپیوندن. چند سال پیش یه فیلم ترسناک به نام قطار بوسان با موضوع زامبی اینطوری شروع میشه و ما بعد چند سال شاهد دیده شدن گوزن‌های زامبی واقعی بودیم. اما این موضوع خیلی آروم جدی شد. گوزن‌های زامبی دوباره برگشتن و به سرعت در حال شیوعن و دانشمندان میگن که اگه همینطوری پیش بره به انسان هم میرسه این بیماری. اما فکر میکنی این اوضاع از این ترسناکتر نمیشه؟ سخت در اشتباهی. با من در ادامه این ویدیو همراه باش تا بهت نشون بدم چه خبره. درود بر شما عزیزان دل. من اسم مارارم و خیلی خوش اومدید به این ویدیو. امیدوارم که حداقل نظر جسمی حالتون خوب باشه و خب قراره با هم بریم سراغ یه پارت جدید از سری ویدیوهای عصر زامبی ها در واقعیت. قبل از اینکه برم سراغ هر چیزی که قراره تو این ویدیو بهش بپردازیم، اگه قسمت‌های قبلی از این سری ویدیو رو تماشا نکردید، مثل همیشه بهتون توصیه می‌کنم که قبل یا بعد از این ویدیو برید و تماشاشون کنید تا بهتر از چیزایی که دارم توی این ویدیو در موردشون توضیح میدم سر در بیارید. لینک این سری ویدیو در دیسکریپشن هست و در انتهای این ویدیو در قالبی اند اسکرین بهتون پیشنهاد داده میشه. اما بریم سراغ اصل مطلب. مدتیه که شما عزیزان دل از طریق هر راه ارتباطی که با من وجود داره دارید به این موضوع اشاره میکنید که هی بیماری گوزنای زامبی دوباره برگشته. نمیخوای بهش بپردازی؟ خب بالاخره من اینجام که به این موضوع بپردازم و دیگه نیازی نیستش که از هر طریقی که میتونستید با من حرف بزنید به این موضوع اشاره کنید. به هر حال اگه قسمت‌های قبلی از این سری ویدیو رو تماشا کرده باشید در جریان هستید که هول و هوش تقریبا یک سال پیش این اتفاق یه بار دیگه افتاده بود و این اولین بار نیستش که این اتفاق داره میفته. و من اون موقع‌ها توی ویدیوهای قبلی توی قسمت‌های قبلی از این سری ویدیو بهش اشاره کرده بودم، ولی خب اینجا ما دوباره شاهد بازگشت پرقدرت این بیماری زامبی گوزن‌ها هستیم. البته این بیماری هیچ وقت نرفته بود که دوباره برگرده. فقط بود و ساکت دور از اخبار و اینجور داستان‌ها بود و داشت توی سکوت و در حاشیه ها به کار وحشتناک خودش ادامه میداد تا به اینجا برسه. کجا؟ بذارید براتون توضیح بدم. خیلی خوب، چیزی که قراره ما اینجا باهاش سر کار داشته باشیم اسمش هست CWD یا به معادل فارسی بهش میگن زوال مزمن. ولی خب ما گوزن زامبی صداش میکنیم. چرا اینطوری صداش نکنیم؟ خیلی قشنگ‌تره که. چرا با زامبی صداش میکنیم؟ خب خیلی تابلوه. گوزنا رو شبیه زامبی ها میکنه. یه گوز که نصف بدنش نیست و داره تکون میخوره. ما اوایل فکر میکردیم که مشکل از گوزنه نیست، مثلا یه چیزی اومده شکارش کرده نصفشو زده برده، ولی خب ظاهرا طبق اطلاعات جدیدی که به دستمون رسیده این بخشی از بیماریه که بدن اینا اینطوری میشه، دقیقاً مثل زامبی. البته اگه اونطوری هم نبود و ما فکر میکردیم که مثلا یه گوزن نصف بدنش رفته ولی هنوز زنده است، اونطوری هم خب شبیه زامبی هم میشد، ولی خب فران که اینطوریه. به هر حال یه توضیح علمی و خیلی پیچیده با یه مشت کلمات خیلی سنگین علمی که هر کی که تو کارشه میفهمه داستان از چه قراره در مورد عملکرد این بیماری توی بدن این موجودات بیچاره وجود داره که از توضیح دادن این توضیح خیلی علمی و سنگین ترجیح میدم صرف نظر کنم، چون که خودم هم به زور میفهمم داره چی میگه دیگه. فکر نکنم خیلیاتون بفهمید از چه قراره، اما تبدیلش میکنم به یه توضیح خیلی عامیانه تا شما بفهمید داستان از چه قراره، اصلا چه راه سختو بریم ها. اول از همه این بیماری از طریق مایعات بدن از جمله ادرار و خون و نمیدونم بزاق و مدفوع و اینجور چیزا میتونه وارد قربانیای جدید خودش بشه. البته یه راه ترسناکتر دیگه هم داره. این بیماری پس از قرار گرفتن در معرض مواد غذایی و نمیدونم خاک آلوده هم میتونه بین موجودات و حیوانات پخش بشه. و میدونید این کجاش ترسناکه؟ ببینید یه چیزی تو مایه های بیماری کرم کدو میمونه. اون البته بیماری محسوب میشه اصلا، حالا یه چیزی تو مایه هاشه. خب خیلی از باکتریا و بیماری ها اینطوری انتقال پیدا میکنن. مثلا یه مایعی ما داریم، این بیماری توشه میره توی خاک پخش میشه، به وسیله همون خاک یک سری گیاه در میاد، اون گیاه رو یه دونه حیوان میخوره، ما اون حیوانه رو شکار میکنیم، گوشتش رو میخوریم، بعد بیماری میاد تو بدن ما. گرفتید؟ این بیماری از این روش هم انتقال پیدا میکنه. حالا ما گیاه رو بخوریم میگیریم، حیوانی که اون گیاه هم خورده بخوریم اون بیماری رو میگیریم. البته اگه راه سرایت به ما داشته باشه و آپدیت های جدیدش به ما بخوره. البته که در ادامه براتون توضیح میدم میخوره یا نه و میتونه ما رو مبتلا کنه یا اینکه نیاز به وقت داره مثل کوردیسپس.
به هر حال از این روش ها که این بیماری تونست وارد یه حیوانی بشه، میاد توی بدن اون بدبخت شروع میکنه به خراب کردن اوضاع بدن به وسیله یک پروتئین غیر طبیعی نورولوژیکی به نام پروین، یه چیزی توی مایه ها. این اون بخش سنگینشه که خودم نمیفهمم داستان از چه قراره، اما به هر حال این پروتئین میاد باعث ایجاد یک سری ضایعات و نمیدونم سوراخ‌ها توی مغز حیوان و کلا قربانیه میشه و تقریبا مخشه و قشر مغز و اینجور مایه ها رو تبدیل به یه چیزی تو مایه‌های باب اسفنجی میکنه، اسفنجیش میکنه. آره. حالا به هر حال این ضایعات منجر به لرزش و نمیدونم رفتارهای عجیب و کاهش وزن مزمن و یک سری حرکات عجیب میشه توی اون قربانی که به این بیماری مبتلا شده. تا الان حرکات عجیبی که از این گوزنا سر زده توی مایه هاست که نمیدونم دور خودشون میچرخن، اینطوری هی تکونای عجیب غریب میخورن وقتی که راه میرن مثل یه آدم مست، یا مثلا میشینن تو تخم چشای طرف خیره میشن و نگاه میکنن و بعضیاشون حتی وحشی میشن، یه جورایی گاز میگیرن، یه رفتارهای تهاجمی از خودشون نشون میدن، بعضیاشون اصلا تبدیل به گوشتخوار شدن. اینو دیگه نمیدونم چه جوری باید توصیفش کنم. توی ویدیوهای قبلی نشون میدادم بهتون ولی خودم نمیفهمیدم داستان چیه. مثلا گوزنه داشت مار میخورد یا گوزنه پریده بود یه پرنده رو شکار کرده بود داشت میخورد. خلاصه اتفاقاتی که در بدن این حیوانات میافته چیزای عجیبیه که اونا رو واقعا شبیه زامبی میکنه. میدونین یه سی تو مایه‌های هاری هم هست، مثلا یه سگ هار میشه، اگه توجه کرده باشید خیلی هاشون اینطوری میان بد نگاهتون میکنن. این بخشش نزدیک میشه به این بیماریه که میگه خیلی خیره میشه به طرف وقتی که این گوزن‌ها بیمار میشن. به هر حال داستانش تا اینجاست و قضیه این که اینا مثلا بدنشون زخم میشه و همچین درب و داغون میشن راه میرن، با این حال اینه که اینا چیزی بهشون حمله نکرده. این بیماریه باعث میشه که بدنشون اینطوری زخم شه، مثل خیلی از بیماری هایی که من توی قسمت های قبلی بهشون پرداخته بودم و میگفتم که یه چیزایی تو مایه های زامبیه. و اگه جدیدترین سریالی که از رزیدنت اویل وجود دارم نگاه کرده باشید میبینید که زامبیاش یه جوریه که انگار یه تاولی روی بدنشون هست، یه جور ضایعاتی به وجود اومده و ترکیده از بین رفته و قیافشون رو داغون کرده. قدیم زامبیایی که ما توی فیلم‌ها میدیدیم اینطوری بودن که مثلا یارو تبدیل به زامبی میشه، اگه چیزی بهش نخوره و صدمه نبینه سر و سالم و سلامته. ولی جدیدن توی فیلم‌ها یارو زامبی میشه اصلا بدنش شروع میکنه به داغون شدن و این نکاتیه که واقعا یکم اینا رو به هم وصل میکنه و داستان عجیب میکنه. اما حالا که تا اینجا این ویدیو با من همراه بودید، قبل از اینکه با هم بریم سراغ بخش‌های جالب این داستان، اگه از این ویدیو تا اینجا خوشتون اومده و براتون جالب بود، از اینجور کارهای پسندیده یادتون نره تا بتونیم بیشتر هم دیگه رو ببینیم. اما از اینجا به بعد یکم موضوع تاریک میشه و همینطور ادامه میده و تاریک و تاریک تر میشه. داستان از این قراره که به هر حال سال هاست که این بیماری به صورت خیلی مخفی داره توی سرتاسر آمریکای شمالی، به ویژه توی یه پارکی به اسم یلوستون شیوع پیدا میکنه. البته این پارک یلوستون اصلا شروع این بیماری از این پارک بوده و اولین افرادی هم که متوجه این بیماری توی گوزنا شدن همون شکارچی‌ها بودن. چه شکارچی‌های دلسوزی. حالشون رو خریدارن وقتی که برای اولین بار همچین چیزی رو دیدن اصلا با خودشون چی گفتن؟ وای این چیه؟ اما جالبه بدونید که این بیماری گوزن زامبی خیلی قدیمی تر از این حرف هست و برمیگرده به سال 1967. اوه. و از اون زمان به بعد توی ایالات‌های آمریکا خیلی پخش تر شده و توی کشورهای جهان گسترش یافته این بیماری بین این حیوانات بدبخت و هیچ مورد ابتلایی توی انسان گزارش نشده توی این همه سال. اگرچه همینطور اگه ادامه پیدا کنه به گفته دانشمندها این بیماری طی یک سری جهش میتونه به انسان‌ها هم دسترسی پیدا کنه، مثل همون قارچ کوردیسپس که فقط نیاز داره که یکم هوا گرم‌تر شه تا بتونه دلستافاس رو به دنیای واقعی بپیوندونه. واو. در ادامه طبق تحقیقاتی که این دانشمندان جدیداً روی این بیماری انجام دادن به این نتیجه رسیدنش که
این بیماری خیلی از اون چیزی که فکر میکنی مصری‌تره و میتونه واقعا به انسان دسترسی پیدا کنه به زودی و یکم واقعا داستان جدی‌تر شده و میگن که اگه همینطوری داستان ادامه پیدا کنه و این بیماری هی شیوع پیدا کنه در ادامه جهش هایی رو میزنه که میتونه دسترسی اون رو به انسان آنلاک کنه و لول اپ شه. اوه بد شد که برای همین به ایالت‌ها گفتن که آقا جلوشو بگیرید، داره اوضاع خیت میشه و فکر کنم یه فکرایی براش کردن دیگه. به هر حال در حال حاضر این بیماری نه چندان دوست داشتنی. اصلا شما فکرشو بکن که این بیاد توی خدایی نکرده بدن شما و شما بهش مبتلا شید. فکر کن مغزت اسفنجی شه، نرم شه، سوراخ شه. واو وحشتناکه. خلاصه این بیماری توی آمریکا و کره جنوبی و کانادا و نروژ و یه سری جای کوچیک دیگه هم در حال شیوعه و همینطور داره ادامه پیدا میکنه. اما گفتیم کره جنوبی. میدونید داستان از چه قراره؟ یه فیلمی همین گفتم دیگه چند سال پیش منتشر شد، فکر کنم سال 2016 بود، به اسم قطار بوسان و اول فیلم اینطوری بودش که ما یه گوزن زامبی رو میبینیم و بعد چند سال بعد ما شاهد این هستیم که این بیماری به وجود میاد، دوباره برمیگرده به دنیا و توی کره جنوبی هم شیوع پیدا میکنه. و خب جالبه بدونید که فیلم قطار بوسان محصولی از کشور کره جنوبیه. جالب نیست؟ واقعا جالب نیست. فیلم ها واقعا دارن حرکات عجیبی میزنن. و جدیدن هم برای دور و بر سال 2023 یه بازی سبک زامبی داره میاد که توی تریلر خودش از گوزن‌های زامبی یاد کرده. نمیدونم شاید جدی نباشه، ولی خب این که اینا بهش هی اشاره میکنن یکم داستانو ترسناک میکنه. قطار بوسانه یکم ترسناک داستانش، چون که قبل داغ شدن دوباره این اخبار به وجود اومده و ما الان دوباره شاهد شیوع این بیماری توی همین کره جنوبی که این فیلم رو ساخته هستیم. اما این بازیه که توی سال 2023 اومده دوباره به این موضوع اشاره کرده، خب دیده اوضاع داغه احتمالاً اومده بهش اشاره کرده و فکر نکنم خیلی داستانش ترسناک باشه. البته نمیدونم، هر چیزی ممکنه، ولی میشه از یه دیدگاه تاریک‌تر به این فیلم قطار بوسان و این اشاره‌ای که کرده نگاه کرد. بذاری براتون توضیح بدم. ببینید این گوزن زامبی رو توی فیلم قطار بوسان اگه اشتباه نکنم همون اوایل فیلم بهتون نشون میده و تقریبا میشه گفتش که همون اولین زامبیه که ما توی فیلم داریم میبینیمش. یه جورایی میشه ازش به عنوان نماد شیوع و شروع دردسر زامبی توی دنیای واقعی یاد کرد. و خب ما الان داریم میبینیم که این اتفاق داره توی دنیای واقعی میفته و خب نکنه به این موضوع اشاره داره که این یه جور زنگ خطره، یه جور نماد و اشاره به اینه که همه چیز داره شروع میشه و نمیدونم میشه از این دیدگاه تاریک هم بهش نگاه کرد. نظر شما چیه؟ اما خب به هر حال در ادامه ما نمونه مشابه به این بیماری و توی تاریخ توی سالهای گذشته داشتیم. یه چیزی تو مایه مثلا جنون گاوی که یه نمونه‌ای بود برای اثبات این که بیماری‌های مختص دام همیشه برای دام‌ها نمیمونن و یه روزی ممکنه به انسان‌ها هم سرایت کنن و یک دردسر بزرگ رو به وجود بیارن و دانشمندان به این موضوعات هی دارن اشاره میکنن و به این خاطر هم خیلی نگران شیوع بیش از اندازه این بیماری بین گوزن‌ها هستن و سرعت شیوعش هم به قول خودشون خیلی داره زیاد میشه، در حدی که توی این چند وقت گذشته بین این همه کشور پخش شده. حالا فکر کنید اگه مثلا این بیماری به انسان‌ها برسه چقدر دیگه میتونه سرعتش زیاد بشه. و برمیگردیم به اون گفته‌ای که یکی اومده بود حساب کرده بود که اگه توی دنیای واقعی زامبی شیوع پیدا کنه طی یه هفته اگه اشتباه نکنم یا 3 روز جمعیت کل دنیا، جمعیت کسایی که زامبی نشدن به 300 نفر میرسه و این واقعا ترسناک یه جورایی. حالا مطمئن نیستم که تاریخش رو درست گفتم، این 3 روز و یه هفته شاید 1 ماه بود، دقیقا یادم نیست حقیقتا، ولی هرچی بود یارو اومده بود حساب کرده بود، یه تایمی گفته بود و بهش اشاره کرده بود که خیلی میتونه شیوعش سریع باشه و اگه گفته بود این بیماری پای قارچی داشته باشه این تایم نصف میشه. یعنی اگه کوردیسپس بیاد شیوع پیدا کنه خیلی دیگه از حالت عادیه یه بیماری میتونه سریعتر بین انسان‌های شیوع پیدا کنه و آدم‌ها رو به کشتن بده.
و خب یه نکته ترسناکی که در این کنار وجود داره اینه که گرمایش زمین اوضاعش داره روز به روز خرابتر میشه. در کنار تمام ضررهایی که داره به بار میاره، یکی از اتفاقاتی که میتونه به همراه خودش داشته باشه و خیلی هم ترسناکه اینه که این بیماری ها بیان و به نوعی جهش پیدا کنن به وسیله این گرمایش زمین و به انسان ها دسترسی پیدا کنن. برای مثال همین کوردیسپس یکم به گرما نیاز داره تا خودش رو بتونه منطبق کنه با اون گرما و بتونه توی گرمای بدن انسان دووم بیاره و انسان‌ها رو تبدیل کنه به اون چیزایی که ما توی The Last of Us شاهدشون بودیم. و این موضوع در مورد خیلی از بیماری‌ها ست میکنه، مخصوصا همین بیماری گوزن‌ها. و گرمایش زمین خودش کافیه برای این که مثلا این بیماری گوزن‌ها خیلی سریعتر به انسان‌ها دسترسی پیدا کنه در کنار کلی بیماری دیگه. میتونید اینطوری اصلا در نظر بگیرید که اگه گرمایش زمین همینطوری ادامه پیدا کنه، ما نه تنها درگیر کوردیسپس میشیم، همزمان درگیر این بیماری گوزن‌ها میشیم و کلی بیماری دیگه، و اونطوری روند زنده موندن توی این دنیا واقعا میتونه سخت شه، همینطور شاید غیر ممکن. به هر حال می‌دارم که اوضاع بهتر شو، یه روزی برسه که ما هممون در آرامش و صلح و شادی بدون استرس جانبی در حال زندگی کردن باشیم. اخبار گوزن زامبی همینجا به پایان میرسه، اما اخبار و اتفاقات و چیزای ترسناکی که در مورد زامبی ها توی دنیای واقعی وجود داره حالا ادامه داره. پس اگه از این ویدیو خوشتون اومد، از این ویدیو حمایت کنید تا هرچه سریعتر بریم سراغ پارت ها و قسمت های بعدی از این سری ویدیو. به هر حال امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه و تو ویدیوهای بعدی ببینمتون و تا ویدیوهای بعدی حالتون اوکی باشه. شب خوش.